شما میخواهیم با یک سرود زیبا دلنشین، با یک سرود که چی گویم دلها را به وجد میارد برنامه را شروع کنیم و در ادامه با سرودهایی که از جانب شما درخواست می شود عزیزان دل حتما که پخش میکنیم و حتما که سرودها رو پخش میکنیم و طبع شما رو بریده میکنیم. ما را همراهی کنید. برنامه فرهنگی است، فراغتی است، بهره استراحت شماست. تلفن های ما در استودیو فعال است 8967 111 5646 8965 151 0410. یک جا میشنویم سرود مینا را. خب شما با فراغت داشته باشید عزیزان، شامتان رو بخیر میگیم. درودهای پر از گرم، مهر، محبت، یک جهان تمنیات بی اندازه برای شما عزیزان دل که ما رو میشنوید همراهی میکنید و این حال ساعت در مسکو 29 دقیقه است. طول یک ساعته که در دست داریم، فرصت که غنیمت است. بیشتر و بیشتر با ما باشید.
جهان معنی می‌بردارد عزیزان. برنامه پر از مهر است و محبت است و صمیمیت، چیز دیگری نیست. در اینجا صورت‌های درخواستی رو پخش میکنیم. اون درخواستایی که از جانب شما میشود برآورده میسازیم و هر درخواستی که میشود ما کوشش میکنیم حتما سر وقت بررسیش کنیم. دوستان عزیز، بار دیگر از بانو مطلوبه خواهش میکردم شماره‌های تلفن رو تکرار کنند و دوستان عزیز بعداً برق میزنیم تاریخ روز رو. باری دیگر شماتون بخیر شنوندگان عزیز رادیوی مهاجر. با تلفن های 8965 151 04 و 10 8987 111 56 46 در تماس با ما باشید. در تماس باشید. شنوندگان عزیز، بعضا پس از خاتمه برنامه شومی غریبان بسیاری از مخلصان ما با سبب‌های گوناگون سری وقت نمی‌توانند خواهش و درخواست خود را به ما ابراز دارند. با این خاطر از فرصت مناسب استفاده برده به سلمتون میرسانیم که نوابسته از این برنامه وقتش محدود بوده شما میتوانید با تلفن باوری 8926 853 1268 با من مطلوبه سلیم زاده در تماس بوده خواهش و درخواست خود را بررسی نماید و من پای کوشش اجرای خواهشتان میشوم. ما را همراهی کنید. دوستان عزیز، چون گفتم طول یک ساعتی که فرصت در دست داریم البته 11 دقیقهش گذشته است، ساعت 11 است و ورق میزنیم این حال تاریخ روز رو دوستان می‌نگریم چی گپ و چی روز هاست. امروز 15 ینور سال 2020 است و 15 روز اول سال 2020. 15 ینور سال 2010 در شهر دوشنبه پرزیدنت جمهوری تاجیکستان با صاحبکاران واخری دایر نمود. 7 سال پیش 15 ینور سال 2013 در مجلس وسیع حکومت جمهوری تاجیکستان پرزیدنت دستور دادند که رشد چارواداری و پرنده پروری و دیگر بخش‌های کشاورزی نیز تامین کرده شود. در این روز سال 2016 رستم امامعلی از نو با مهلت 4 سال پرزیدنت فدراسیون فوتبال تاجیکستان انتخاب کرده شده است. 15 ینور تجلیل کرده می شود در ژاپنیا روز کلانسالان، روز اعتراف بین المللی خرواتیا، در نیگریا روز قوه‌های مسلح و روز خاطرات. اینچنین عزیزان در این روز سال 1941 در ولایت مختار کوهستان بدخشان نیروگاه برقی آبی خاروق به استفاده داده شد. خب 15 ینور سال 2018 مسئله های تقویت بخشیدن همکاری های جمهوری تاجیکستان و جمهوری فدراتیوی آلمان در جاده مبارزه بر ضد جنایت های متشکل فراملی، تروریسم، اکستریمیسم، گردش غیر قانونی مواد مخدر و تامین امنیت مورد بررسی قرار داده شد. 15 ینور سال 1974 در یونان کنستیتوسیای سال 1952 برقرار کرده شد. در این روز سال 2001 ویکیپدیا یعنی دانشنامه آزاد تشکیل شده است. و همچنین 15 ینور سال 2011 رایپرسی به خاطر استقلالیت سودان جنوبی به آخر رسید. یعنی که آغاز رایپرسی 9 ینور آغاز گردیده و 15 ینور سال 2011 به انجام رسیده است به خاطر استقلالیت سودان جنوبی. اینچنین در این روز سال 1826 در پاریس اولین شماره روزنامه لفیگارو نشر شد و در همین روز سال 1892 آموزگار کانادایی امریکایی جیمز نیسمیت اولین مرتبه قاعده های بازی بسکتبال را در روزنامه مکتبی به نشر رسانید. این بودند معلومات های مختصر و کوتاه دوستان از تاریخ جهان، از تاریخ روز انکترش و نظر میکنیم به کامنت ها از مطلوب بانو خواهش میکنم به کامنت ها نظر کنند. بله، با ما شنونده و بیننده دائمی جمال استاموف نوشتند: شامتون بخیر کارمندان رادیوی مهاجر و همه شنوندگان رادیوی مهاجر، شام شما نیز بخیر باشد. و باز دوام دادند یک سرودی شادمان سلیمانی و گل اصل پولوتова دویتی زرفشانی پخش میکردید، خیلی خوب میشد. خب عزیزان دل، در اینجا سرودهای درخواستی علاقه آماده ایستادند. هر درخواست شما را به نوبت میگیریم. از کارگردان خواهش میکنیم از کارگردان
برنامه که سرودها را آماده کردن گیرند و علاقه چند نامه دیگر نیز رسیده است. با باز یک نامه دیگر آمد. خب دوستان، من در اینجا یک سرود رو پخش میکنم، بعدا میپردازیم به دیگر نامه ها و پخش دیگر سرودهای درخواستی. در اینجا سرود منصور رو یک جا میشنویم عزیزان و صحبت رو ادامه میدیم. خب عزیزان، ادامه برنامه فرهنگی فراغتی شومی غریبان است. صحبت ها رو ادامه میدیم و این حال ما سرودهای درخواستی دیگر رو بررسی میکنیم که در اینجا آمده استادند به نوبت. خب در اینجا در ایمان نظیر بانو نویسنده است از گروه یعنی سرود مکنه دوست فراموشم را میمانده غزل مولانا جلال الدین رومی است. این سرود رو به نهایت مضمون بلند دارد، حتما پخش میکنیم، بعدا دیگر سرودهای درخواستی که شدند حتما بررسی میکنیم. لیکن میخوایم کمی صحبت کنیم عزیزان. امروز یک تحولات جدی رخ داد در روسیه که رئیس حکومت فدراسیون روسیه، یعنی اگر که درست ترش فهمونیم رئیس حکومت که دمیتری مدویدوف بودند، تا امروز استعفا دادند. این خبر عاجل است و حیرت انگیز هم بود در اول که برای چی دمیتری مدویدوف از مقام سروزیری یا اینکه رئیس حکومت فدراسیون روسیه استعفا دادند، یعنی که با تمام هیئتش، با تمام هیئت فدراسیونش، هیئت حکومتش. امروز ولادیمیر پوتین پرزیدنت روسیه پیام خود را به شورای فدراسیون پیشنهاد کردند و در آنجا خواستند با پیامشان ارائه کردند که بعضا مسئله های که عاید وظیفه های اجرایی پرزیدنت هست باید وسیع‌تر کرد و وکالت های پرزیدنت رو وسیع‌تر کرد. از این جانب خب
دمیتری مدویدف استعفا دادند با هیئت حکومتشان بعد از ارائه پیام ولادیمیر پوتین به پارلمان و بعدا رسانه‌های روسیه نویساندند که شاید دمیتری مدویدف معاون دبیر شورای امنیت روسیه شود که طبق قانونگذاری رئیس شورای امنیت این پرزیدنت می باشد. لیکن با وظیفه هر حال به دست ما خبر رسید که با وظیفه سروزیر یعنی که رئیس حکومت فدراسیون روسیه ممکن هست که تعیین شود میشوستین میخائیل ولادیمیرویچ. این رو خود ولادیمیر پوتین پیشنهاد کرده است برای تصدیق به پارلمان باید پیشنهاد کند و همین پیشنهاد از جانب ولادیمیر پوتین در بگویی همین روز ارائه گردیده است و این خبر عاجل رو به دست ما ارسال کردند. خب اینجا نوشته شده است که ولادیمیر پوتین به سروزیری میشوستین میخائیل ولادیمیرویچ رو پیشنهاد کرده است. میشوستین ولادیمیر میخائیلویچ 3 مارت سال 1966 به دنیا آمده است در شهر مسکو و سال 1989 دانشگاه مسکو دانشگاه تکنیکی رو ختم کرده است. بعداً دانشگاه انجینری رو ختم کرده است در رشته انجینیر و خلاصه از سال 1998 به وظیفه‌های خدمت دولتی شروع کرده است و در چندین مقام‌های وزارت اقتصاد و رشد فدراسیون روسیه کار کرده است. خب عموما بیشتر در سمت رشته اقتصادیات روسیه فعالیت کرده است و این نفر الحال از جانب ولادیمیر پوتین پیشنهاد شده است به مقام رئیسی حکومت فدراسیون روسیه، یعنی که به مقام سروزیری. در روسیه مقام سروزیر انیقترش نیست، هست مقام رئیس حکومت. خب از این خبر عاجل بود که خواستم به سهمتان برسانم. اینچنین سامان در این روز به سهم شنوندگان میرسانم که 15 ینور شخصیت‌های شناخته به دنیا آمدند که با افسوس‌های زیاد میتوان گفت که در قید حیات نیستند. محمد جان عمرов یادشان بخیر، زادروزی شرقشناس، ترجمان، آموزگار، پژوهشگر و ترجمان قرآن کریم از عربی به تاجیکی، شادروان محمد جان عمرов. بزرگترین یادگاری زندگی شادروان محمد جان عمرов سه شاهکار است. نخستین ترجمه مستقیم کتاب برای مسلمانان مقدس قرآن. محمد جان عمرов آثار قرآن کریم ترجمه با زبان تاجیکی و توضیحات. هفتیک قرآن مجید ترجمه به زبان تاجیکی و توضیحات. صحیح محمد ابن اسماعیل البخاری ترجمه با زبان تاجیکی و توضیحات، عبارت از 6 جلد. تهیه متن‌های کلاسیکی تاریخ تبری محمد بلعمی، کلیات صدرالدین عینی، تاریخ انقلاب فکری در بخارا، تحریر زندگانی محمد هیکل، ضروریات دینیه صدرالدین عینی، داروراحت اسماعیل بیگ گاسپارینسکی، ترجمه عبدالرؤف فطرت، کیمیای سعادت امام غزالی، ترجمه به زبان تاجیکی و توضیحات. ترجمه فیلم 39 سریگی عربی امام اعظم ابو حنیفه نعمان یادگار مانده است و اینچنین زادروز نویسنده تاجیک ابرار ظاهر. ابرار ظاهر پرمحصولترین نویسنده تاجیک، نامبرده مؤلف ده‌ها حکایه و پوست و رمان ها می باشند. زادروز این شخصیت ها مبارک و روحشان شاد باد. عزیزان، شما و شنوندگان عزیز ما قسمت کنید، ما را همراهی کنید. خب دوستان، یک خبر عاجل دیگر در چی میگن در همون سامانه رسمی راهبر جمهوری چچنستان یک
حجت یعنی که گذاشته شده است با این نتوانسته اجرا به طور دخلدار اجرا کردن نتوانستن راهبر جمهور وظیفه های خدمتی آن کس به دست مسلم خوچیف میگذارد. یعنی که مسلم خوچیف میتواند به طور موقتی در حالت به طور دخلدار اجرا نکردن وظیفه های راهبر جمهوری چچنستان وظیفه های راهبر جمهوری را به عهده گیرد. یعنی که از 13 ینور طبق حجتی که پیشنهاد گردیده است. مفصلتر معلومات نیست. خب دوستان، ساعت 20:25 دقیقه است در مسکو و ادامه دارد برنامه فرهنگی فراغت شومی غریبان. سرودهای درخواستی در اینجا هستند از گروه یانیس مکنه دوست ملامت بنگر روز قیامت غزل مولانا جلال الدین رومی است و سرود رو پخش میکنیم، یک جا میشنویم. این سرود درخواست شده است از جانب شنونده. مکنه دوست غریبم، سری سودایی تو دارم، منو بالایی مناره کی تمنایی تو دارم، منو بالایی مناره کی تمنایی تو دارم. زی تو سرمست و خمارم، خبر از خیش ندارم، بی تو دارم مکنه دوست ملامت، بینیگر روزی قیامت، همه موجم همه جوشم، دوری دریایی تو دارم، همه موجم همه جوشم، دوری دریایی تو دارم. زی تو سرمست و خمارم، خبر از خیش ندارم، خبر از خیش ندارم، سری خود نیز نخوارم، کی تقاضایی تو دارم، کی تقاضایی تو دارم، کی در این آینه دل روخی زیبایی تو دارم، روخی زیبایی تو دارم. بری دربانی تویم، ندیهن راه بیرانن، خبرش نیست کی پینهان، کی تماشایی تو دارم، خبرش نیست کی پینهان، کی تماشایی تو دارم. زی تو سرمست و خمارم، خبر از خیش ندارم، خبر از خیش ندارم، سری خود نیز نخوارم، کی تقاضایی تو دارم، کی تقاضایی تو دارم، کی در این آینه دل روخی زیبایی تو دارم، روخی زیبایی تو دارم.
جوشم با دلم حکم کی دارد دل گویایی تو دارم با دلم حکم کی دارد دل گویایی تو دارم زی تو سرمست و خمارم خبر از خیش ندارم خبر از خیش ندارم سری خود نیست نخوارم کی تقاضایی تو دارم کی تقاضایی تو دارم کی در این آینه دل روخی زیبایی تو دارم روخی زیبایی تو دارم همه موجم همه جوشم دوری دریایی تو دارم دوری دریایی تو دارم باری دربانی تویم ندیهن راه بیرانم ندیهن راه بیرانم کی در این آینه دل روخی زیبایی تو دارم روخی زیبایی تو دارم عزیزان دل صدای ما رو مستقیما روی موج رادیو دوست داشتنی موجیر میشنوید و ادامه برنامه فرهنگی فراغتی شام غریبان است. ما بلبل مست چمن نیست ما را، ما مرد مسافر وطن نیست ما را، این عمر عزیز به وطن میگذرد کردیم سفر دور و کفن نیست ما را. این ابر که بر صحن چمن میگیرید بر خنده نسرین و سمن میگیرید، نه نه که به غربت از ستمهای فلک بر حال غریب زار من میگیرد. خب دوستان مصرع‌های شعری موافق آمد به نمون موضوع برنامه برنامه شومی غریبان. از همین خاطر خواستم کمی بگویم، لیکن هیچگاه وطن ما شما را فراموش نمی کند. ما نیز قرض فرزندی خود را در نزد پدر و مادر عزیز خویش، وطن عزیز خویش فراموش نبایم ساخت. خب برنامه شومی غریبان رو مستقیما روی موج رادیوی موجیر میشنوید. تلفن ها در استودیو فعال است 8967 111 56 46 8965 151 0410. اینجا سخن از مهر است، محبت است، وفا است، صمیمیت. جهانی سپاس از آنهایی که ما را میشنوند، همراهی میکنند. ما همه درخواست‌های شما را برآورده میسازیم عزیزان دل. در اینجا صورت‌های درخواستی که در نوبت ایستادند حتما پخش خواهیم کرد. طول یک ساعته که در خدمت شما هستیم، ملکه نیم ساعتش گذشت. دوستان من، شما در خانه به حضور استراحت کردن گیرید، ما در کار فعالیت میکنیم تا استراحت شما باز هم فراغت تر گردد. از آنی که ما در کار هستیم هیچ چگم ناراحتی نیست برای ما، باز هم خرسند میشویم که با شما در پخش مستقیم هستیم. شما که ما را همراهی میکنید برای ما خود یک استراحت است، یک فراغت است، یک لذت دیگر است عزیزان. صدای ما رو مستقیما روی موج رادیوی موجیر میشنوید، همچنین در شبکه‌های اجتماعی فیسبوک، ادنا کلاسنیک، یوتیوب طریق نواری آنلاین ویدیویی میتوانید تماشا کرد دوستان. همچنین فراموش نکنید عزیزان که در صفحه‌های رسمی رادیوی موجیر در شبکه‌های اجتماعی ابونه شوید. به قول اگر ساده‌تر کرده بگوییم به زبان روسی подписаться کنید در صفحه‌های رسمی رادیو موجیر در فیسبوک، یوتیوب، اینستاگرام، ادنا کلاسنیک. میتوانید کامنت های خود را گذارید. اگر که شما در کانال های ما در شبکه‌های ما، صفحه‌های رسمی ما در شبکه‌های اجتماعی ابونه شده دوستان عزیز، از همه برنامه‌هایی که ما مستقیما پیش میبریم زود و اولین نفر شما آگاه میشوید. در رادیو موجیر هر ساعت خبرهایی که عاجل فوری از داخل خارج تاجیکستان و جهان پخش می‌گردند مستقیما که شما میتوانید چنید. همچنین فراموش نسازید دوستان در پلی مارکت تلفن خود می‌درآیید، ضمیمه رادیو موجیر رو برمی‌چینید و در خاطره تلفنتون نگاه می‌کنید و 24 ساعت در تمام نقطه جهان میتوانید صدای رادیو موجیر رو شنید. یعنی اگر ساده کرده فهمونم در پلی مارکت تلفن می‌درآیید و با نمون حرفای کریلی که خودمون می‌نویسیم بنویسید رادیو موجیر، پیدا می‌شود ضمیمه‌اش، اسکچات می‌کنید، در خاطره تلفنتون نگاه می‌دارید و 24 ساعت در تمام نقطه جهان صدای رادیو موجیر رو که پیوندگر قلب است مستقیما می‌شنوید. الحال برنامه شومی غریبان است. ساعت در مسکو 20:35.
بله عزیزان شنوندگان عزیز رادیو مهاجر، ما را همراهی کنید، زنگ زنید، نویسید. ما انتظار زنگ و نامه های شما هستیم. دوستان عزیز پیشکش میکنیم. دوستان عزیز اینجا بله کارگردان عزیز ما که دستش درد را نبیند مهنت زیاد میکند اینجا سرودی درخواستی از شادمان سلیمانی و گلاسل پولاد برای که جمال استموف درخواست کرده بودند. یک شنونده دائمی ما آماده کرده ایم، پخش میکنیم. سرودی زرفشانی است. شادمان سلیمانی و گلاسل پولاد و میسراید. ای دختره از چشم آب آوردی، ای دردت زن نده ای کفتر شبم شینم بروی بومت صومي أخيد نقطة جيد. دخترا تو از کجا می آیی؟ با قدر حساب پیش ما می آیی. در سایه بیت جونی من می لرزد یاره، هرگاه که بر کوچه ما می آیی. در سایه بیت جونی من می لرزد یاره، هرگاه که بر کوچه ما می آیی. در سایه بیت می نشینی تنها، ای بچه خوش صدای ملکی مسجا، یک بیت سرافشانی چو مجنون خونی یاره، شیدا شودا دلم مثالی لیلا. یک بیت سرافشانی چو مجنون خونی یاره، شیدا شودا دلم مثالی لیلا. آب و عدایت میشم، من خاکی پایت میشم، هرگهی بر افسانی من مبتلایت میشم، هرگهی بر افسانی من مبتلایت میشم. یک بیتی باشد که برایت خونم، صد بیت بخوانم دردی تو بر جونم، هر چند هزار بیت هم میدونم یاره، در بیتی دو ابروی تو در میمونم. هر چند هزار بیت هم میدونم یاره، در بیتی دو ابروی
من مبتلایت میشم هرگاه که بر سایه من مبتلایت میشم آب و عدایت میشم من خاکی پایت میشم هرگاه که بر سایه من مبتلایت میشم هرگاه که بر سایه من مبتلایت میشم آب و عدایت میشم. خب دوستان عزیز صحبت رو ادامه میدهیم و برنامه فرهنگی فراغتی شومی غریبان رو روی موج رادیو موجر میشنوید. اینجا استودیو مرکزی رادیو موجر است در شهر مسکو. ساعت در مسکو 20:41 دقیقه است عزیزان و امروز 15 ینوری سال 2020 است. از مهر و محبتت زمین میلرزد، یک بوسه تو به ملک چین میارزد. تو سنگ زبر زدی و من خاک سیاه، عشق تو به کشمیر و به هند میارزد. دلم از توست مال خود بدانش، دلم از توست مال خود بدانش. محبت کن به پیش خود بخوانش، اگر روز زنادانی خطا کرد بگیر او را بکش اما مرانش. خب دوستان عزیز در اینجا یک شنونده دیگر ما یک لحظه نظر کنم 1495 درخواست کرده است از شبنم تاج‌الدین سرود دیده من رو از کارگردان خواهش میکنم سرود رو آماده کنند و فراموش نکنید عزیزان دل تلفن ها فعال هستند 8965 151 014 8967 111 5646 می توانید همراه ما در تماس باشید و مستقیما همراه ما در تماس شوید. خواهش و درخواست گفتنی که دارید مرحمت ما شما را گوش میکنیم. سرود را پخش میکنم یک جا میشنویم. شبنم تاج‌الدین می‌سراید دیده من. تو چشم ناز تو هم رنگ دریا، لبا نچه شبای خود سرا، تو در عین غرورت به نیازی، سر پای وجودی من تمنا. کی باشد دست بگیریم با دستی هم، کی باشد دست بگیریم با دستی هم، بسپریم با دستی خود غصه و غم، بسپریم با دستی خود غصه و غم. کی شود سطح جدایی بشکند، ای که یاد تو همیشه با من است. کی باشد ما و تو هم خانه شویم، کی باشد ما و تو هم خانه شویم. من و تو کفتری یک دانه شویم، من و تو کفتری یک دانه شویم. دل من دیده من برای تو، دل من دیده من برای تو، دل من دیده من برای تو، دل من دیده من برای تو. شیرین کام کردی، دلم آهوی وحشی بود و آن را ندانم با چی افسون را کردی. کی باشد دست بگیریم با دستی هم، کی باشد دست بگیریم با دستی هم، بسپریم با دستی خود غصه و غم، بسپریم با دستی خود غصه و غم. کی شود سطح جدایی بشکند، ای که یاد تو همیشه با من است. کی باشد ما و تو هم خانه شویم، کی باشد ما و تو هم خانه شویم. من و تو کفتری یک دانه شویم، من و تو کفتری یک دانه شویم. دل من دیده من برای تو،
دلی من دیدای من برای تو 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 دلی من دیدای من برای تو. دوستان عزیز ادامه میدهیم شام غریبان را. شامی که پر از مهر است، محبت است، صمیمیت است. برنامه نام دارد شام غریبان، لیکن هر آن نفری که صدای ما را میشنود خواه غریب است خواه نه، شامش را بخیر و شادی میگوییم و از آنی که ما را میشنوید جهانی سپاس. دوستان ادامه میدهیم برنامه فرهنگی فراغتی شام غریبان را. سرودهای درخواستی را پخش کرده ایستاده‌ایم عزیزان و تا فرصتی که در دست داریم وقت آهسته آهسته نزدیک شده ایستاده است، طول یک ساعتی که در دست داریم و سرودهای درخواستی رو پخش میکنیم. در اینجا جوی نویسنده است، اسمش هم این گونه نوشته شده است. سلام، اول بگی لایکا نویسنده است، بعد گفته است در دوام که از میری مفتون سرود خلای از مزه رو میمونید بهترین میشد، رحمت به دقتتون گفته است. تشکر از آن که عزیزان دل ما را میشنوید، همراهی میکنید. حتما سرود درخواست کرده شما را من از کارگردان عزیز خواهش میکنم جستجو کنند و پخش کنیم سرود میری مفتون را، سرودی که زود مشهور شد در بین جامعه، مخصوصا در بین فارس زبانان، علل خصوص در بین مردم تاجیکستان عزیز ما و حتما که پخش خواهیم کرد دوستان، حتما. و اینجا سرودهای درخواستی دیگر هستند، بررسی میکنیم عزیزان و به نوبت سرودهایی که از جانب شما درخواست میشوند پخش میکنیم. سرود درخواستی را با اشاره کارگردان پخش میکنیم. میری مفتون میسراید خلای از مزه. الکه یک درخواست دیگر آمد، یک لحظه نظر میکنم. خب در اینجا 0736 نویسنده است. شامتان بخیر سامان جان و همه کارمندان رادیو ماجر و همه شنوندگان عزیز، به همه شما تنصیحتی و سربلندی آرزو دارم. اگر بی‌ملال باشد یک سرود فروزان بای معطف، سرود مادر فرشته بود ولی بال و پر نداشت رو میماند. عزیزان دل، مخصوصا 0736 حتما سرود شما رو از کارگردان عزیز خواهش میکنم آماده کنند. الحال سرود میری مفتون را میشنوید. مرکزی پرودیوسری لوس پروداکشن تقدیم میکند. خالای از مزار نونوی دختر بمزار، خالای از مزار نونوی دختر بمزار، دخترمو میبریم نونوی تکی میپزد، دخترمو میبریم نونوی تکی میپزد. دخترمو میبریم نونوی تکی میپزد، دخترمو میبریم نونوی تکی میپزد.
شده خاله یازم مزه نونای دختر بمزه خاله یازم مزه نونای دختر بمزه دخترمو میبریم نونای تکی میپزه دخترمو میبریم نونای تکی میپزه عزیزان دل، خب ادامه میدیم صحبت ها رو. شامی غریبان است، شامی پر از مهر و وفا و صمیمیت. ساعت در مسکو 25:01 است. روی درخواستی که اینجا شده ایستادند پخش کرده ایستاده و هر درخواستی که از جانب شما می شود کوشش میکنیم تا آنجایی که امکان هست برآورده سازیم عزیزان. و می توانید تماس بگیرید. تلفن ها در استودیو فعال هستند 8967 111 5646 8965 151 0410. مادری خوش نظرم هر نظرم هدیه توست. مادری خوش نظرم هر نظرم هدیه توست. اثر دارم اگر اون اثرم هدیه توست. در فضای ابدیت پی پرواز دراز مادری مشتی پرم بال و پرم هدیه توست. خاکساری تو آن قدر مرا کرد بلند که همه قدرتی کیهان گذرم هدیه توست. در راه من همه دم دیده تر داشته ای که از آن دیده تو شیر ترم هدیه توست. عقل تو کوتاه اگر گفت کسی کوتاهی کرد چون تکاپوی رهی دورترم هدیه توست. عجب این است که زن را همه خوانند ضعیف با ضعیفیت همه کر و فرم هدیه توست. پاشکسته همه گویند زن و مادر را من گواهم که زیپا تا بسرم هدیه توست. آفریدی تو مرا تا زی جهان بهره برم بهره بردن زی همه بحر و برم هدیه توست. من به جای تویم ای مادری بر جا مانده دیده روشنی فردانیگرم هدیه توست. خب دوستان عزیز صحبت را زیاد نمی کنیم چون وقت جدا گردیده با برنامه کوتاه است و در اینجا صورت درخواستی هست. یک نفر شنونده ما با نام لیلا در ما نویسنده بود چند لحظه پیشتر عزیزان که سرود نظیر خورو و غزال نوید را پخش کنید. اینجا کارگردان اشاره میکنند که همون سرود رو دریافت کرده است و می توانیم این پخش کنیم. یک جا میشنویم نظیر خورو و غزال نوید را. من میفهمم نمیتونی که روی از برم دور قلب من تنها جای توست ولی تو هستی مغرور بگی مرا به گیتارم دل ما رو نداره مرا آزار نت دیگه گوش کن صدای دل ما را تمام زندگی عشق است اگه آدم بدانه جدایی را فراموش کن عزیز و یار خانه ای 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 حیران تو هم ای میگی میرم پریشان تو هم ای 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 حیران تو هم
دوستان عزیزان شنوندگان رادیو موجیر وقتی جدا گردیده که برای برنامه ما جدا گردیده بود عزیزان به انجام رسد. از هر یک شما تشکر که ما را شنیدید همراهی کردید. مهر و وفای ما همیشه نسبت شما زیاد است عزیزان و هیچگاه صدای رادیو موجیر را از نظرتان دور نکنید. هر کجای باشید با صدای رادیو موجیر باشید چون صدای رادیو موجیر این صدایی است که دلها را پیوند می‌گرداند، مهر و محبت را به شما و دوستان و نزدیکانتان زیاده می‌گرداند. شنوندگان عزیز رادیو مهاجر بیرون از برنامه با تلفن باوری 8926 853 1268 با مطلوب سلیم زاده در تماس باشید. خب عزیزان دل در آخر برنامه یک سرود رو پخش میکنیم و با همین برنامه رو به انجام میرسونیم. اینجا سرودهای دیگر هستند ولی متاسفانه ما نمیتوانیم همه درخواست رو طول یک ساعت طول این ساعتی که جدا گردیده بود پخش کنیم از اون سبب که از آغاز برنامه باید عزیزان ما را همراهی میکردید و سرودهای درخواستی. به هر حال بعد از برنامه ما سرودهای شما رو پخش میکنیم و روی موج رادیو موجیر میتوانید شنید. پلی مارکت میدارید، در پلی مارکت رادیو موجیر مینویسید، اسکچات میکنید، در خاطره تلفنتون نگاه میدارید و 24 ساعت صدای ما رو مستقیما میشنوید. سرودهای شما رو بعد از پخش مستقیم می برنامه و من در خط موج رادیو پخش میکنم. یا رب همه خلق به مقصود برسون، شاید که در این میان یکی من باشم. شبی خوش و با فراغت نصیبتان شنوندگان عزیز رادیوی مهاجر. شبتان خوش باد. دونه بینستی که حالا بینمونه مال خودمونه ما رو به هم میرسون دونه دونه یه ستاره تو آسمونه یه جوری میزون میکنه که ما رو باز به هم برسونه. دل گرفتاره عاشق یاره من نمستم و هوشیار حال جدیدی بینمونه. یه چیزایی توی چشاته که دلما میلرزونه آدم از سک و تنهایی و جوره میترسونه. این زندگی نمیشه باشه یه زندونه چی داری که نفسات آخری یک جورایی درمونه. تو گرفتار شد وقتی که دل بریاتو دیدی یه شب بی افسار شد. تو دل ربای منی نفسی هوای منی بالا بری پایین بیای تو دیگه برای منی. یه چیزایی توی چشاته که دلما میلرزونه آدم از سک و تنهایی و جوره میترسونه. این زندگی نمیشه نباشه یه زندونه چی داری که نفسات آخری یک جورایی درمونه. چیزایی توی چشاته که دلما میلرزونه آدم از سک و تنهایی و جوره میترسونه. این زندگی نمیشه نباشه یه زندونه